چهارم چیزی که بسیار مهم و بسیار ضروری اون احیا کرد زنده کرد او بود کربلا، حادثه کربلا. حادثه کربلا فراموش شده بود. با وجود از اینکه امام سجاد علیه السلام در جای جایشی قصاب را میگنید که گوسفند را زیر کنه گریه میکرد، لیکن سریعان نمیتونست، سریعان مجالس برگزار نمیتونست. امام ششون اسمو مایه در سرزمین کربلا را برایش زیارتنامه میخوانید. شما برین ازانی من اونایی که توفیق ملاو شده زیارت کردین، نجف را برین توخ کردین، برین ابوالفضل عباس زیارت شد توخ من مفاتیح، تمام شی که است 90% چی از امام صادق زیارت از کربلا که امام حسین وارد شد. برای حضرت ابوالفضل عجیب زیارتنامه خواند. کربلا را کس زنده کرد. فرمود که اگر یک کسی برای آقای تجمل، اگر یک کسی یک مصرع، یک قطعه کسته، یک لاین شعر برای جدم حسین علیه السلام جور کنه، وجب خلال الجنه. برای چی دارم این مقدمه؟ برای زنده عزیزان من یا خو میخوای کربلا را زنده کنه از طریق شعر و شاعری. مدار قیم کرد، در خانه خود جمع کرد، مجلس ابا عبدالله علیه السلام را برگزار میکرد و او برای روزه میخواند. او که روزه میخواند گفت نه، دیده انسان که گفت کچه آدم کم است سیر روزه خوانده نمیتونه، گفت روک شو. او تا روزه میخواند که مابین از خود خو میخوانی چونه آمیانه. وقتی که تا نامی ابا عبدالله علیه السلام گرفته میشد، امام صادق علیه السلام زار گریه میکرد، بلند. شما توجه کنید در روز عرفه که حاجیان در منی حج عرفه که اونجا اونا میشنن بیتوتا مونن. روایت است که از طرف اونا که بیشتر اون زائرینی که در روز عرفه در کربلا است خدا ما به اونا نظر دارم. چرا مگذاری؟ چون حجم اگر زنده‌ای به خاطر کربلا زنده‌ای. در شب عید است ماه مبارک رمضان، عید فطر است، زیارت امام حسین مستحب می‌خوانیم. و بابا شب قدر شهادت امام علی علیه السلام به زیارت امام حسین. توجه کنید ثانی من. امام درو می‌خواد چیکار کنه؟ امام می‌خواد فرهنگ سازی کنه. امام می‌خواد که کلچر عاشورا زنده شده. کلچر عاشورا زنده شده یعنی مو درمو که در خواب غفلت است زنده شده. که گفتم که عاشورا یعنی تکلیف. سراسر تکلیف عاشورا. شب عاشورا امام حسین علیه السلام چی گفت؟ اون جمله معروف شد. که من تکلیف بالمون مزگیر شدم. لفظ تکلیف استعمال کرد. و بوری باید خوبان کنم. تکلیف نداری شما. یا عبدالله چای بکنم. لذا حیدرو فرهنگ سازی مونه امام. اونایی که مدعا هست اونا درو که بریش مجلس میخوانه روزه میخوانه هدایا میده شیرن. ابو هارون یک بنده خدا کور بود لیکن مداح بود. میگو بیا ابو هارون بریز من روزه جتم حسین رو شما کجا هستید؟ تاکی در مستی دنیا، تاکی در مستی رنگارنگی دنیا، تاکی غفلت، تاکی را از امام حضور، تاکی را برای امام آخر مزمن سازی نمود. مینا خیمه میزنه امام ششم میزنه در مینا بسیار عجیب چیه شما خدا شما رو مرزوق کنه مورم توفیق بده که
حاجی شنیم در مینا خیمه میزنه یک بار زنان پیر مونه یک بار مردان پیر مونه مدار مونه و روزخان مونه بیر خم داریم کربلا فرهنگ عاشورا را زنده مونه امروز شهادت رئیس مذهب است در دنیا باید غوغا بود مکتب را زنده کرد گفتم اینا که شما نمیتونم که روایی کتابایی که میودم و خدا شایده دمانی بسیار از کتاب‌ها که ما در فقه می‌خوانیم خالی میتونه بزرگوار با امام محمد باقر و امام صادق از حالات استفاده کرد یونیورسیتی درست کرد چندین هزار شاگرد نبود فقط شاگرد شیعه ابو حنیفه شاگرد از کی بود؟ شاگرد امام بود دیگه حنبلی و شافعی و شاگرد وزیر بزرگوار بود و دیگه به که رفتن را کج کردن و ای 4 که کربلا رسید کرد